سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با آموزش و توضیحات منوهای سایت کوین 360. در این قسمت یکی از سایت هایی که برای معامله‌گران بازار کریپتوکارنسی میتونه مفید باشه سایت کوین 360 هستش، که برای اینکه این سایت رو بیارید خیلی راحت میتونید توی مرورگر خودتون این سایت رو سرچ بکنید. اپلیکیشنش هم هست و میتونید اپلیکیشنش رو هم نصب بفرمایید. خب اگر سایت رو بیارید، اولین صفحه‌ای که بهتون نشون داده میشه اینه. احتمال داره که یه سری تبلیغات برای شما بیاد که برای من نمیاد، مهم نیست و خیلی ساده شما میتونید توی این سایت لاگین بکنید و یک حساب کاربری بسازید که هیچ کار خاصی نداره. اگر هم این کار رو نکنید مشکلی پیش نمیاد. اولین صفحه‌ای که برای شما میاد اینی هستش که دارید میبینید و اینجا داره به شما یک نمای کلی و هیت مپی رو از کوین ها و ارزهای بازار کریپتوکارنسی که تشکیل شده از یه سری کوین و توکن هست رو بهتون نشون میده. سایز این بلوک ها و مربع و مستطیل هایی که دارید میبینید بر اساس مارکت کپ. فرمول مارکت کپ چی بود؟ تعداد ضرب در پرایس، که به ما مارکت کپ رو میده. توضیحش هم در ویدیو گذشته خدمتتون دادم. پس داره به شما یک نگاه کلی و دید کلی از بازار کریپتوکارنسی میده که چندین هزار تا کوین و توکن داره، که البته شما خیلی از کوین ها رو و توکن ها رو نمیبینید به خاطر اینکه انقدر مارکت کپشون کمه. تقریبا اینجاها هستن و خیلی کوچیکن، دیده نمیشن. داره اون درشت ها رو به شما نشون میده که در تصویر دارید میبینید. بیت کوین رو دارید میبینید که تقریبا مارکت کپش خیلی بزرگ هست و نسبت به ارزهای دیگه تقریبا میشه گفت 40% مارکت کپ کل بازار کریپتوکارنسی رو داره. بعدش اتریوم، سولانا، آواکس و ریپل، آدا هستن که به ترتیب میتونن مارکت کپ های خودشون رو داشته باشن. قیمت لحظه‌ای ارزها رو دارید زیرشون میبینید که به دلار بیت کوین 67214 دلار و میزان رشد 1.48% هستش که از ابتدای روز اتفاق افتاده. دامیننس و سهم بازار و چیلگی بیت کوین رو هم داره زیرش بهتون نشون میده که 53% دامیننس بیت کوین در حال حاضر هستش، که این دامیننس هم میتونه کم بشه هم میتونه اضافه بشه. خب پس این رو داریم و اگر بخواید این صفحه رو تمام صفحه داشته باشید میتونید این گزینه رو بزنید برای گرفتن اسکرین شات یا هر چیز دیگه. کاربرد داره، گزینه زومین و زوم اوت هم داره که میتونید استفاده بکنید. و این هیت مپ در مورد با کوین ها هستش و در بازه زمانی یک روزه این اطلاعات رو داره بهتون میده. اگر بخواید این بلوک ها رو که بر اساس مارکت کپ هست و اساس 7 روز گذشته داشته باشید، کافیه تایم فریم رو عوض بکنید و 7 روز رو انتخاب بکنید. الان داره به ما سایز ها رو بر اساس 7 روز گذشته نشون میده که اتفاق خاصی توی 7 روز گذشته نیفتاده، به خاطر اینکه خب بیت کوین همیشه تقریبا انقدر مارکت کپ داره، مگر اینکه شما برید مثلا 2 سال دیگه یا 1 سال دیگه نگاه بکنید. برای 1 ماه قبل هم همونجور که میبینید اتفاق خاصی نیفتاد و ما همچنان همین قضیه رو داشتیم. ولی برای 1 ساعت احتمالا تغییر بکنه که باز هم برای 1 ساعت تغییری نکرد. امروز شنبه است و بازارهای جهانی تعطیلن و ما تقریبا حجم مارکت پایینی رو داریم و بازار تقریبا تکون خاصی نمیخوره. در سمت راست ما یک گزینه داریم، یک منوی همبرگری داریم که سایز بلوک ها رو بهتون نشون میده که میتونه بر اساس مارکت کپ باشه، میتونه بر اساس والیوم باشه. من خودم والیومو خیلی بیشتر دوست دارم که ببینم چه ارزی حجم بیشتری داره، حجم معاملات بیشتری داره. همونجور که میبینید بیت کوین یک حجم معاملاتی خیلی خوبی داره، سایز بلوکش خیلی بزرگه. بعدش اتریوم هستش، بعدش میتونیم FTUSD رو ببینیم و سولانو و حالا دوج کوین و شیبا و ارزهای دیگه که دارید میبینید هستش. اون بلوک هایی که قرمزن یعنی اینکه قیمتشون نسبت به ابتدای روز کمتر شده و تقریبا چارتشون نزولی
بوده از ابتدای روز. اونایی که سبزن نشون میده که از روز معاملاتی که شروع شده که بر اساس بازار جهانی هستش، بازار سبزه که از ابتدای روز بیت کوین 1.44% افزایش قیمت رو داشته. پس رنگ بلوک ها نشون دهنده میزان رشدشون تو روزه. اونهایی هم که سبز پررنگ هستن یعنی دیگه مقدار رشدشون خیلی بیشتر بوده. این ارز مثلا 5% رشد کرده، حجم پول خوبی هم توش هست و داره معامله میشه. بعد از اینکه این کارو کردیم، یعنی بلوک ها رو بر اساس والیوم و حجم اومدیم مرتب کردیم که این حجم میتونه 1 روزه، 7 روزه، 1 ساعته باشه. حالا من میذارم رو حالت 1 روزه. حتی شما میتونید کاستومش هم بکنید، یعنی به صورت دستی وارد بکنید که چه بازه زمانی رو میخواید. قسمت فیلتر میاد میگه که به من سطای اول رو نشون بده یا میتونه کل بازار رو نشون بده. اجازه بدید من کل بازار رو بیارم. فکر میکنم حالت کلی بود ولی حالا الان نگاه بکنید، الان کل بازار رو به من نشون داد و میبینید چقدر ما ارز داریم. فکر میکنم نزدیک بیشتر از 3000 تا ارز ما داریم که یه ذره جلوتر بهتون تعدادش هم احتمالاً نشون بدم که چقدر هستش. خب این کل بازار کریپتوکارنسی هستش که تشکیل شده از کلی ارز و کوین و توکن هستش که دارید میبینید. حالا که بلوک ها بر اساس سایز حجم هستش، یعنی حجم معاملات هستش. و فیلتر رو من دوباره میارم. پس شما میتونید سطح اول رو، هیت مپش رو ببینید و کل ارزها. اینجا ما میتونیم بیایم بگیم که دسته‌بندی کاتگوری داره که میتونید تگش رو انتخاب بکنید. من حالا انتخاب نمی کنم تگ خاصی رو و میذارم همشون بمونن. و اینجا میگه که اونایی که سبزن رو نشون بده یا قرمز رو، یعنی اونایی که صعودی بودن رو نشون بده یا نزولی بودن، که من باز هم انتخاب نمی کنن. 50 تا لوزر یعنی اونایی که ضرر دادن رو به من نشون بده، 100 تا رو نشون بده یا 200 تا رو. من انتخاب نمی کنم ولی اگر انتخاب بکنید میبینید که 200 تا ارزی رو بهتون نشون میده که بیشترین ضرر داشته. من اینو همه رو میزنم. والیوم رنج هم داره که میتونید انتخاب بکنید که چه بازه حجمی رو بهتون نشون میده که از $0 داره تا 9.4 میلیارد دلار که بی گذاشته، که خب اینم اگر باش کاری نداریم. یه گزینه هیدن داره. گزینه هیدنش بذارید حالا رنجش رو بزنیم، مثلا یکی از چه میدونم دیگه زیر 10 کار رو به ما نشون نده. زیر اینجا میتونیم عدد وارد بکنیم یا باید اسکرول بکنیم. حالا مثلا زیر این عدد رو به ما نشون نده دیگه. اون بازارهای کوچیک رو که خیلی کوچیک هم هستن به ما نشون نده. 170 تا هم فکر میکنم خوب باشه، بهتر شد. خب دیگه خیلی از اون ارزهای کوچیک رو نشون نمیده. حالا من میام یه سری از ارزها رو هیدن میکنم اینجا. به چه درد میخوره؟ میخوام ببینم که امروز کدوم ارزی بوده که حجم خوبی خورده به جز بیت کوین و استیبل کوین ها. خب استیبل کوین ها رو که میخوام پاکشون بکنم، هیدنشون میکنم، مثل تتر، USDC، اینا همه استیبل کوین هستن. USDC کو WBTC هم پاکش میکنم. USDC رو پاک میکنم، نمیخوامش. USD خالی رو پاک میکنم، اگر پیداش بکنم، پیداش هم نکنم اینجا سرچ میکنم. USD رو پاک میکنم، USDE رو پاک میکنم و خود دلار رو پاک میکنم که اینجا بود بلوکش. بذارید ببینم دیگه چیمون. بیت کوین رو نزدم، خود بیت کوین رو، BTC رو خب باید پاک کنم همه رو. خب بیت کوین و اتریوم هم میخوام کم کنم از این چارت تا بتونم یه صفحه خوب داشته باشم. فکر میکنم کفایت میکنه.
خب ببینید، نگاه بکنید، این صفحه هستش که دارید میبینید. یه سری ارزها هستن که حجم خوردنشون منطقی و طبیعیه، مثل سول. خب ارز سولانو تقریبا رنکینگ بالایی داره و محبوبیت خوبی هم داره و خب طبیعیه که اگر یه روز بیاد انقدر حجم بخوره و زیاد جای تعجب نداره. FTM و فانتوم هم همینطور، ریپل، BNB، اوپ و اتریوم کلاسیک، آدا، کاردانو، دات، ترون، APT، اینا، اتم، اتریوم کلاسیک، ICP، ماتیک، اینا طبیعی هن که حجم بخورن. مثلا دوج کوین، شیبا، حالا پپر نه، فلوکی نه، ولی مثلا اینا هستن دیگه. خب که طبیعیه که ارزم به حضورتون که حجم بخورن. ولی یه سری ارزها هستن که طبیعی نیست. مثل چی؟ مثل این ارز که میتونیم بریم چارتش رو بررسی بکنیم. مثل این ارز، مثل ارز تبلیغات اومد ORDI، مثل ارز FDUSD که داره حجم میخوره، که شبیه استیبل کوین هستش، که بذارید ببینیم که چجوریه. بله، استیبل کوینه. نگاه بکنید، درصد میزان تغییرات دلاریش تقریبا $1 بوده. پس تقریبا میشه گفتش که جزو استیبل کوین هایی هستش که وجود داشته، که فرست دیجیتال هستش که حالا یک استیبل کوین هست که مارکت کپش رو دارید میبینید. یک بک میزنیم، پس این هم میتونیم پاک بکنیم، یعنی این هم میتونیم توی فیلترهایی که تعریف کردیم. این ارز اسمش چی بود؟ استیبل کوین FDUSD رو میتونیم کم بکنیم. و از اینجا چی خروجی پیدا میکنیم؟ ببین، ارزهایی که امروز مثلا خیلی حجم خوردن و شما میتونید برید ببینید که چه اتفاقی افتاده که این حجم خورده شده. حالا اگر حجم بخور و قرمز باشه یه معنی میده که میتونه مثلا اگر قرمزش پررنگ باشه حجم خالی کردن باشه، اگر حجم بخوره و سبز باشه میتونه حجم سودی شدن باشه، و برعکسش هم میتونه باشه. یعنی میتونه قرمز باشه، حجم بخوره که خورده تریدرها دارن میفروشن و نهنگا دارن میخرن، و برعکسش. پس اومدیم آشنا شدیم با این منوهاش که حالا من ریست رو میزنم برگرده به حالت معمولی خودش که رو حالت مارکت کپ بود و هیچ فیلتری نداشت. تایم فریمش هم دیلی بود. ستون سمت راست کوین ها همین قضیه و همین تعاریف رو برای چی داره؟ برای اکسچنج ها داره، برای صرافی ها داره. دارید میبینید که صرافی بایننس رو داره، اوکیکس رو داره، البانک رو داره، gate.io رو داره و بای بیت هست. خیلی از صرافی های دیگه، crypto.com، کوین بیس و خیلی دیگه صرافی دیگه هست که این بلوک هایی که زده بر اساس فکر میکنم حجم مارکتشونه، حجم 24 ساعت مارکتشونه، که همونجور که میبینید 20% صرافی بایننس نسبت به روز گذشته کاهش حجم داشته. طبیعیه، امروز شنبه است، بازار تعطیله. خب جمعه که بازار باز بوده حجم بیشتری معامله میشده، به خاطر این قرمز شده. در حالی که البانک جالبه که نسبت به دیروز داره بیشتر توش معامله انجام میشه. خب اینجا چی داریم؟ یه سری فیلتر داریم. اینجا هم میتونیم بگیم که 50 تا لوزر رو به ما نشون بده یا 50 تایی که سبز هستن. زیاد به درد ما نمیخوره. رنج های حجمی رو داریم. ببین اگر یک روزی خاصی ببینید که چه صرافی هایی میتونید ترید بکنید و حجم مناسبی داره، تقریبا میتونید یک بازه زمانی حجمی انتخاب بکنید. مثلا بگید ما اینا رو میتونیم ترید بکنیم، که حالا در حال حاضر بایننس بایننس پرید. در حال حاضر اوکیکس ما نمیتونیم این کار بکنیم، گیت رو نمیتونیم و بای بیت رو نمیتونیم، کوکوین نمیتونیم، خود کوکوین ایناش. مکسیو نمیتونیم، 1-2 ماه هستش که KYC میخواد. کوین بیس رو نمیتونیم و الان در حال حاضر کوینکس رو میتونیم که اینجا نیستش.
و بینگیکس هم نصف نیمه میتونیم که بازم اینجا نیستش. من یه ریست بکنم. اینجا گفته که تعداد مارکت و جفت ارزی که توی صرافی هست از چقدر تا چقدر باشه. اینجا داره میگه که بیشتر از 3500 تا و کمتر از صفر هم داره دیگه، که شما میتونید مثلا تعداد ارزهایی که توی صرافی لیست شدن رو بزنید اینجا براتون لیست بشه. اینجا گزینه هیدن هم داره که عین اون قضیه که توی کوین ها داشتیم که میتونستیم هیدن بکنیم تا اطلاعات بیشتری پیدا بکنیم، اینجا هم داشته باشیمش. و این از این. حالا اجازه بدید یه لحظه هیدن رو بزنم و بایننس و کیکس رو کم بکنیم و البنک هم کم بکنیم. کجاست؟ میخوام ببینم کوین اکس میاد یا نه. گیت هم حالا کم بکنیم، اونا که بزرگ هستن رو کم بکنیم تا ببینیم که میشه چیزی پیدا کرد از توش یا نه. خب حالا این دوتا رو هم کم بکنیم و بیایم بیرون. البنک رو من نمیبینم، چشمام فکر میکنم. خب ببینید حالا که اینا رو کم کردیم، مکزیک اینجا هستش، بینگیکس همچنان نیست یا شاید باشه من نبینمش. بیت استمپ اون بعد صرافی خوبیه، جزو اولین ها هستش که استارت زد بازار کریپتوکارنسی رو. نه کوینکس رو داریم نه بینگیکس رو داریم. یه صرافی سکس هم اومده که ایرانی ها میتونن توش کیواسی رو انجام بدن. من الان اینجا دیدمش که اون در حال حاضر میشه ایرانی ها توش کار بکنن، ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که دیگه واقعا صرافی هایی هستن که حجم توشون نیست. برای یک معامله‌گر واقعا حجم خیلی مهمه که داشته باشیم. این هیت مپ رو در مورد با NFT ها هم داریم و بر اساس بازم میزان دلار و درصد سودی که داره اومده بلوک ها رو براتون آورده که اینجا باز دارید میبینید که یه سری NFT داریم که خب میتونید روی هر کدومش بزنید و اطلاعاتی رو بخونیم. بریم روی اکسچنج ها در مورد با حالا بایننس یه مقدار مطالعه بکنیم. اینجا وقتی که بزنید روی صرافی مد نظرتون بهتون میگه که کی لانچ شده. سال 2017 لانچ شده. من فکر میکنم اولین صرافی که باش ترید کردم بایننس بود و فکر میکنم 5 سال پیش بود. هنوزم حسابمو دارم و الان دیگه KYC میخواد. فیات دیپازیت داره. یعنی چی؟ یعنی شما میتونید ارز فیات یا ارز کاغذی کشوری مثل یورو، مثل پوند توش دیپازیت بکنید، واریز بکنید. مارجین تریدینگ داره، یعنی یک بازاری داره که مارجین تریدینگ هستش. نان مارکتس یعنی تعداد مارکت هایی که توی بایننس هست 1635 تا هستش که حالا نمیدونم این عدد برای اسپاتش هست یا فیوچرزش هست. لینک خود صرافی رو اینجا براتون آورده که اینجا فیسبوکش، توییترش و شبکه مجازی دیگرش رو هم آورده. about بایننس، در مورد بایننس رو گفته اینجا که به چه صورت هست و اینجا اومده مارکت هاش رو گفته، رنکینگش رو گفته که 10 تای اولش رو براتون آورده. جالب که پپه اومده 8م شده، حالا شیت کوین هم بوده 5می USDC فکر میکنم و الاخر. داره بهتون نشون میده که ریپورت والیومش یعنی میزان حجم 24 ساعتش 52 میلیارد دلار هستش. مارکت فی، میکر فی و تیکرش انقدر. میکر بچه اینا رو یادداشت بکنید. میکر چیه، تیکر چیه. ببینید به اوردرهای لیمیت میگن میکر که کارمزدش بین 15 صدم تا 1/10. یادتون بیاد توی ویدیو و آموزش صرافی ایرانی تقریبا 3 برابر بود این عدد. یعنی از ماکسیموم فی که توی میکر میگیره صرافی ایرانی 0.2% بود و عدد خیلی عدد زیاده. تیکر چی؟ اگر شما پوزیشنتون رو و اوردرتون رو مارکت وارد بشید این فی براتون لحاظ میشه. دیپازیت فی هم نداره، یعنی اگر شما بخواید واریز انجام بدید کارمزد ازتون نمیگیره.
اطلاعات دیگه ای هم در مورد با صرافی داره بهتون میده که خب میتونید بخونید. اینجا گفته رنکش اول سنترالایز، یعنی متمرکزه، و وریفای میخواد. وریفایش تیکش روشنه. اگر میخواید اطلاعاتی در مورد صرافی خودتون بدونید میتونید بیاید توی این گزینه و سرچ بکنید. بریم سراغ یکی از ارزهایی که توی بازار هست، مثل بیت کوین. اینجا دوباره اومده گفته که بیت کوین اولا این بالا توی کاتگوری کوین ها آورده، توکن نیست. یکی از جاهایی که میتونید بفهمید که این یک رمز ارزی کوین هست یا توکن میتونید اینجا باشه. و اینجا اختصارش رو گفته. من اینجا حساب دارم و میتونم اد تو واچ لیست بکنم بیت کوین رو به واچ لیستی که اینجا دارم. پرایسش رو گفته و مقدار درصد سود و ضرری که توی 24 ساعت گذشته داشته نسبت به اولین روز. مارکت کپش رو گفته که رنک 1 رو داره. مارکت کپش هم بهتون گفتم چجوری حساب میشه. تعداد ضرب در پرایس هستش که تعداد رو زیرش نوشته. چقدر جالب که 19 میلیون بیت کوین در حال حاضر 19 میلیون 699 1900 و الان زیادتر شد. این تعدادشه. میبینید دیگه مارکت کپش هم داره تغییر میکنه. این عدد ضرب در این عدد میشه این عدد. و والیوم 24 ساعتش رو دارید میبینید که این مقدار هست. مقدار دلاریش هست، مقدار بیت کوینیش هم اومده براتون نوشته. مقدار ساپلای هستش که داره بهتون نشون میده و ماکسیموم ساپلای. این عدد تقریبا باید با این عدد یکی باشه. ماکسیموم ساپلای چیه؟ بیشترین مقداری که میتونه وارد شبکه بشه. 21 میلیون بیت کوین داریم که خب 19 میلیونش ماین شده. خب تعدادش ماین نشده، نزدیک 2 میلیونش ماین نشده هنوز. خیلی از ارزها ماکسیموم ساپلای ندارن. اینجا دارید چارتش رو میبینید که هم چارت کوین 360 هم چارت تریدینگ ویو هستش که دارید میبینید. خب چارتش اونقدر دیتا نداره که خط سبز رنگ داره پرایس رو به ما نشون میده، خط نارنجی رنگ داره به ما مارکت کپ رو نشون میده و میتونیم با کلیک کردن روش خاموش بکنیم. والیوم هم که این هیستوگرام هایی که این پایین هست والیوم هستش. اینجا در مورد با بیت کوین نوشته، خوبه که بخونید، اطلاعات جالبی میتونید بگیرید. و اینجاها ببینیم دیگه چی داره. بریم بالا. یه سری اطلاعات هم اینجا داره که پرایسش رو گفته، رنکینگش رو گفته، مارکت کپ 24، والیومش رو گفته، ساپلایش رو گفته که چقدر تا الان وارد شبکه شده و ماین شده. یه سردی مارکت کپ یعنی مارکت کپ دیروزش رو گفته و اینا های و لو کلوز و چنج و والیوم دیروزش هست. و اینجا هشینگ رو گفته که کدگذاریش و هشینگش از این الگوریتم تبعیت میکنه. و اینجا اومده هش ریت شبکه رو گفته و اینجا هش ریت نتورک رو گفته که برای کسی که ماینر دارن مهم هستش که بدونن چی به چی. و اسپرد رو گفته برای صرافی و اطلاعات دیگه. خب اطلاعات خوبی هم هست. سایتش و شبکه اجتماعیش و اینا هم اینجا براتون آورده که میتونید داشته باشید. توی قسمت مارکت هم گفته که احتمالاً بیت کوین توی چه مارکتی هست. نگاه بکنید اگر بخواید یک ارزی رو ببینید که توی چه مارکت هایی وجود داره، باز میتونید از اینجا سرچ بکنید و ارزها و صرافی هایی که دارنش میتونید ببینید. یه نکته دیگه هم که وجود داره پرایسشه که مثلا توی بایننس داره با این عدد بیت کوین خرید فروش میشه، مثلا توی گیت داره $1 گرونتر خرید فروش میشه. و اینجا هم باز یه سری گزینه های فیلترینگ داره که میتونید برای خودتون بزنید و این لیست رو کوچیک‌تر بکنید. اینجا مثلا تیک اونلی وریفای هست که اگه من خاموش بکنم صرافی هایی که وریفای هم نمیخواد اضافه میشه. اینجا اخباری که در مورد با بیت کوین هست رو نشون میده. این اخبار مثلا 16 ساعت پیش اومد. کویندکس گفته و کوین 360 مثلا این رو 20 ساعت پیش گفته و الی آخر که
نیوز اینجا هست و توی این منو هم یه سری اطلاعات دیگه ای داره که خب این اطلاعات رو قبلا هم ما گرفتیم و این گزینه سواپش هم داریم که خب باز هم همچنان یه سری اطلاعات به شما میده. خب بک میکنیم توی همون کوین 360. سواپش چیه؟ ببین شما اگر بخوای یک ارزی رو به یک ارز دیگه تبدیل بکنید بهش میگن سواپ که باید کانکت والت رو بزنید. حالا من همین الان ویدیو متامسک رو ضبط کردم و در مورد با اسلیپیج رو سواپ صحبت کردم. اینجا خیلی راحت کانکت والت رو میزنید، متامسکم رو وصل میکنم و میام سواپ میکنم. این سواپ رو میتونید توی خود صرافی و توی عرضم به حضورتون که کیف پولم انجام بدید. الان کیف پول من وصل شد و من میتونم هر چیزی با هر چیزی اگر توی کیف پولم داشته باشم توی سایت کوین 360 سواپ بکنم که زیاد کاری باهاش ندارم. سمت راستی سری باز نیوز هست، میبینید هی برای من میاد که من اینو میتونم ببندم، اینو میتونم مثلا ببندم. این کم یه سری از اطلاعاتی که دامیننس داره نشون میده و مارکت کپ رو داره نشون میده و تعداد اکسچنج ها که تعداد کوین ها 15,000 تا کوین رو داره اینجا بهتون نشون میده. من این رو میبندم. تقریبا منوهای راحتی داره. من 2 تا واچ لیست اینجا دارم و اگر بخوام اضافه بکنم از اینجا میتونم این کارو بکنم که میتونم از توی تمپلیت خود کوین 360 بیام مثلا 10 تا ارز تاپ کوین 360 رو چیکار بکنم اضافه بکنم به چی بهش میگن واچ لیستم، یا از اینجا بیام ارزایی که دوست دارم رو اد بکنم، سیو بکنم و اینجوری شما میتونید راحت کارتون رو انجام بدید. الان من یه واچ لیست سیو شده دارم، میتونم این کار رو چند بار انجام بدم و برای خودم واچ لیست و صفحات جداگانه ذخیره بکنم. دیگه توی این سایت اینجا کارنسی های مختلف رو داره. چه جالب ریال ایران هم داره، یعنی بلوکا رو میتونه به ریال هم بهتون نشون بده. اولین بار بود که میدیدم که الان مثلا بیت کوین رو داره نشون میده که چقدره، ماشاءالله صفر، که 2 میلیارد و 825 هزار میلیون و 100 و فلان و انقدر، که خب یه ذره تأسفاره که ارز ما انقدر ارزشش پایینه که تعداد صفراش بالاه. اینجا میتونید حالا به اتریوم، به تتر و هر چیزی که دوست دارید داشته باشید. حالا من میذارم رو حالت تتر و سرچ داره، بات داره، لرن داره که خب میتونید یک تاپ لیستی داره اینجا کریپتو. ارزم به حضورتون که اینجا هم باز یه سری اطلاعات در مورد با ایردراپ ها در مورد آربیتراژ گفته که آربیتراژ همون گزینه و امکانی بود که شما میتونید از صرافی ارزونتر ببرید روی صرافی گرونتر خرید فروشتون رو انجام بدید. اینجا یه سری توضیحات در مورد با یادگیری آربیتراژ بهتون گفته که میتونید مطالعه بکنید. خیلی چیزای دیگه هم داره برای اینکه در مورد با API All Time High API که همون گزینه و دسترسی بود که سایت ها در اختیار شما میذارن و All Time High منظورش سقف تاریخی بود و خیلی کاتگوری دیگه ای داره برای یادگیری. نیوزش هم که رفتیم، سایت خیلی ساده و روونی بود و توی فکر میکنم نیم ساعت قضیه جمع شد، خدا رو شکر. نکته دیگه ای اونقدر نداره. معمولا این سایت رو روی مانیتورهایی که حالا برای دیزاین هستش، حالا توی دفترهای کاری دیزاین میکنن که خب جذابه دیگه. شما بازار رو به صورت لایو داری میبینی که چه ارزی داره نوسان میکنه، بالا پایین میره. یه ذره میتونه حالت کلاس داشتن هم داشته باشه که کلاس داره. این چند تا گزینه چیه؟ این احتمالاً چیدمان بلوک ها رو تغییر میده به چه صورت باشه و این هم حالت رنکینگ 100 تای اول اومده برای شما مشخص کرده. چنج و تغییرات 24 ساعتش هستش، حجمش هست، مقدار ساپلایشون هستش که چقدر تو شبکه هست، پرایس، مارکت کپ و
الاخر شیر مپ هم که بزنید شما میتونید همین صفحه رو، یا بریم روی صفحه خود اصلیش، میتونید در فضای مجازی و سوشال مدیا شیر بکنید که خب اگر دوست داشتید میتونید این کار رو بکنید. توی تلگرام، توی توییتر، ببین تلگرام داره، واتساپ داره، دانلود داره و میتونید توی فیسبوک یا هر جای دیگه شیرش بکنید یا این لینک رو بذارید. خب کوین 360 رو تقریبا گفتیم، چیز خاص دیگه ای نداره. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. پیشنهاد میکنم که خودتون برید توی این سایت و یه مقدار چرخ بزنید تا بهتر دستتون توی سایت های مشابه این سایت ها باز بشه. پرسود و پربرکت باشین. روزتون خوش.